سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین خوب و عالی باشید. خیلی ممنونم که همیشه ما حمایت میکنید و ویدیوها رو میبینید. ما امروز اومدیم به یکی از بزرگترین ترمینال های کشور ایران. اینجا ترمینال غرب تهرانه که توی غرب تهران قرار داره، نزدیک به میدون آزادی. گفتیم که بیایم هم قسمت داخلیش و هم بیرونیش رو بهتون نشون بدیم، چون هم قسمت اتوبوس رانی داره و هم برای تاکسی و حتما هم قیمت ها هم بهتون میگیم که بدونید حدودا الان قیمت تاکسی و اتوبوس چقدر میشه. شهر تهران چند تا ترمینال داره: ترمینال جنوب، ترمینال شرق و ترمینال غرب. ترمینال غرب که ما الان اینجا هستیم یکی از بزرگترین ترمینال های تهران و حتی ایران هستش که اگر شما بخواید به شهرها یا استانهای شمالی، غربی و یا شمال غرب ایران سفر کنید، مثل چالوس، رشت، انزلی، اردبیل، همدان و حتی کشورهایی که در غرب ایران وجود داره مثل کشور عراق، گرجستان، ارمنستان، ترکیه، باید از این ترمینال در واقع بلیت بخرید و سفر خودتون رو انجام بدین و در واقع یکی از مهمترین ترمینال های ایران به حساب میادش. ما الان اومدیم داخل ترمینال غرب که اینجا مخصوص اتوبوس ها هستش. حالا بعدا میرم قسمت تاکسی ها هم بهتون نشون میدم. اینجا شرکت های مختلف اتوبوس رانی هستش که حالا هر کدومشون یه مسیر خاصی دارن. مثلا ممکنه یکی فقط شمال ایران باشه، یکی هم حالا یه سری استانهای خاص باشه که خاصی میتونید اینجا استفاده کنید. و من الان دارم میبینم از اینجا هم میتونید به یه سری شهرها مثل استانبول، تفلیس توی گرجستان و عراق برید یا حتی ارمنستان. و من قیمت ها رو که دارم میبینم، اگر شما بخواید به شهرهای غربی یا شمالی ایران سفر کنید، تقریباً بین 200 تا 300 هزار تومان قیمت بلیت برای هر نفر هستش. به دلار هم بخوام بگم که مخاطبای خارجیمون بدونن، میشه حدوداً 3 تا نهایتاً 6-7 دلار میشه قیمت بلیت اتوبوس برای حالا شهرهای شمالی یا غربی. اگر هم خواستین به کشورهای ترکیه سفر کنید یا ارمنستان و کشور عراق، قیمت اتوبوس 2,500,000 برای تفلیس بود و 2,700,000 تومان هم برای استانبول بود. به دلار بخوام بگم میشه حدوداً 40 تا 45 دلار میتونید از تهران برید مثلا به استانبول در ترکیه.
دوستای عزیزمون، قسمت اتوبوس ها رو دیدید. حالا میخوایم بریم سمت تاکسی ها و اونجا هم بهتون نشون بدیم و ببینیم که قیمت تاکسی ها چقدره. اگه بخوایم حالا با تاکسی بریم به یه شهری سفر کنیم، قیمت تاکسی هم بهتون بگیم.
دوستان من قیمت تاکسی هم بهتون بگم. اگر خواستید از تهران با تاکسی به شهرهای شمالی یا غربی سفر کنید، نفری تقریبا 400 تا 600 هزار تومان میشه. تقریبا میشه حدوداً 8 تا 12 دلار. اگر هم به صورت دربست بخواین یه تاکسی رو رزرو کنید، حدوداً 3 تا 4 میلیون تومان باید بدید. میشه بین 50 تا 70 دلار هزینه میشه که دربست تاکسی رو اجاره کنید و برید اون شهری که میخواین. دوستان عزیزم، همراهان همیشگیمون، خیلی ممنونم که این ویدیو رو دیدید. ما سعی کردیم که یه ویدیو متفاوت و مفید باشه، چون خیلی‌ها از من سوال کرده بودن که قیمت اتوبوس و تاکسی اینا چقدر میشه و فکر میکنم که این ویدیو مفید بوده باشه که هم محیط رو ببینن، همین که قیمت ها هم دستشون بیاد که تقریبا چقدر میشه. خیلی ممنونم که همیشه اما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو هم به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.